خب چند روز بود که با روحام حرف نزده بودم. نگرانش شدم. برای همین اومدم اینجا که باش حرف بزنم. کار خوبی کردی. ولی الان کجا میری؟ نمیشینی؟ چی شده؟ ناراحت به نظر میرسی. ببینم روحان بهش چیزی گفته؟ نه خیر، من دیگه میرم. مؤمنه؟ میتونم یه چیزی بهت بگم؟ بله، شما هم بگین. تو زندگیمون خیلی چیزا عوض شده. اینجا خونه توه مؤمنه. اگه ممکنه اتفاقای گذشته رو فراموش کن. ازت میخوام که دوباره به این خونه برگردی. من اتفاقای گذشته رو فراموش کردم. اینجا خونه منه. حالا اینو هم فراموش میکنم. میشه یه چیزی بگم؟ بگو. خیلی وقتی که گذشته ولی ما با هم هیچ حرفی نزدیم. نه خوب نه بد. من با دیدن این چشمات حس میکنم داری یه چیزی از دست میدی و میدونم که این احساس نمیذاره زندگی کنی و نمیذاره بری. نگه برای برگشتن یا درست کردن اون رابطه هر فرصتی پیدا کردی. اجازه نده غرورت مانعش بشه. این غرور آدمو از هر چیزی محروم میکنه، هم از احساسات و هم از دوست داشتن. و بعدش فقط پشیمونی برات باقی میمونه. خیلی ممنونم مؤمنه که منو بیدار کردی. دیگه میرم.